السلام علیکم به چنل ما خوش آمدین. امروز ما یک آسان رسیپی مٹر آلو رو پختم نی. حالا شما بگین که مرغ یاد داره ای چیگا با که تو موری یاد میدی. لیکن اونا که تازه کوکینگ شروع کده بچای تنای دختروی اینا برای ازو هستا. پن نیم کپ آیل انداخته یک درمیانه پیاز را هلکا سرخ کدوم آل منیشی یک کپ مٹر را بندازین اورم سرکن که امی رنگ مٹر کم بدلش نه. شیر درمیانه بیلین قد قاشق شیر شورده تبورین خیال کنین که امی پیازایشی بس کم لایت بشه و قد تیز نشونه. امنشی دودنه درمیانه آلو را کٹ کده بندازین اورم کم شیر فرای کده بورین قد قاشق شیر فل میکس کن دنباله ام درمیانه هیتی باشه. آتش زیاد تیز نکن که پیازا که نشسته او در مخورم. بسیار آسان اور مزدار رسیپی مٹر آلو است. هر کس تیار میتونه. منیشم بیسیک 4 مسالا اول دنیا پاودر، بعد زیره پاودر، بعد هلدی، بعد مرچ سرخ، تمام مسالا را انداخته بس هم شیره میکس کن قد قاشقاتی حال کن مسالایشی در نخره شیره دبره امزی میدیم هیت سرخ کده بورین. علی قاشق ما توماتو پیست انداختم 1 تیبل سپون است. فرش توماتو هم شما انداخته میتونین. ما همیشه که کوکینگ منم فرش توماتو قد پیست ضرور میندازم. علی آب اندازین بس هم شیره میکس کدین شی جوش پای شور بدین شیره. توماتو پیست که است امی کلری هر چیز بسیار خوب مناچر که مو انتر میخوایی که ترکاری مو خوب خوشنمایی باشه. البرشی سرپوش بیلین تاوغی تر پخته کن که آلوها نرم شونه. التیمی آخر آلوها نرم شده مٹرم پخته شده بریشی کلونجی سپرینکل کنین بسیار خوب مزدار مٹر آلو تیار شده. بسیار آسان رسیپیه. مو باید که سوزیه را در منی خوراک خود شامل کنی. امید منم که رسیپی را شما ضرور ترای منین. اگر در چنل من نوین خود سبسکرایب کنین حوصله افزایی ما مشنه تا دیگه دفعه خیال خوب بلین. خدا حافظ.